بیا برهی آبادانه Hi guys, come with me to walk in the weekly market in North Tehran. Thanks for watching. چشونه
نوشتی گلونه مایی نده ما زمستونیا ما تو سفید نه چی گرفتی؟ گفتم جمع نکن همه جمع میکنه نم گرفت کار میکنه؟ ما میتونه کار کنه
میخواستم بخرم. خیلی خیلی تونده مادر. نگاه کن. فقط زیر قیمت بازاره. 100 تومن رو 40 تومن میدم. فقط زیر قیمت بازاره. چند شاخه رو 100 تومن میدم. نگاه کنید. این همه 50 تومن بیا. 50 تومن. فقط زیر قیمت بازاره. چیز میگیره؟ دیوارتو راحت باشه خانم. گلدون کوچیک می‌خواد. برو گل نکن، ریشه نکن. 60 تومن. نه هیچی نداره. یه موشه مو. بگو. که بهت میدم این میشه 4.5 این میشه 2.5.